هجری؟ هجری کجا شدی؟ تو را منتظر بودم. لابای خانم سنم چرا منتظری من هستی؟ برای با تو گفتن. چی را با من گفتن؟ تو را دوست می‌دارم هجری. از بازی کردن خسته نشدید خانم سنم؟ هجری مگر این خیلی می شود؟ چه خیلی بازی؟ این حسیت حقیقی هم است. من تو را از راستی دوست می دارم. این برای چی است خانم سنم؟ باز برای چی شرط کردیده؟ هجری شرط نکردم. بله میدانم اولها همش بازی بود، قبول میکنم. اما این بازی نیست. این حسیت حقیقی هم است. من تو را از راستی بسیار دوست میدارم هجری. برای با تو عاشق نشدن بسیار کوشش کردم. اعتراف میکنم که تو را به خودم لایق ندونستم. اصلا من برای تو لایق نبودم. بسیار خطا فکر کردم. من به تو از راستی عاشق شدم هجری. آخر من اولین بار است که عاشق شدم. عشق یک حسیاتی مقدس است خانم سنم. و شما بر اینها اصل و رویش را نشان نمیدهد. هجری کافی سکنون. با این بازی های شما وقتم را صرف کرده دلگیر شدم. دیگر با من بازی نکنید. از من دور باشید. هجری خانم سنم لطفاً از من دور باشید. با شما گفته بودم من با شما بر این دختر اصلا کار ندارم. رفته با دیگر نفر بازی کن میلش. اگر میلیون دل داشته باشم یک تویش رو به تو نمیدهم. هجری التماس خیلی گپ نزن. نکن. لطفاً خانم سنم دیگر با من بازی نکنید. بله بازی کردم. تو رو دوست نمیدارم هجری. پیشتر به تو دروغ گفتم. تو رو دوست نمیدارم. تو موافق من نیستی. من مثل تو رو چه خیلی دوست دارم آخر. مثل تو آدمی پست رو من دوست نمیدارم. فهمیدی؟ دوست نمیدارم. من دیگر کس رو دوست میدارم. تو برای آدمی پست رو چرا دوست میداشتم من؟ نهایت خودت اعتراف کردی؟ بله تو رو دوست نمیدارم. کی رو دوست میدارم میدونی؟ من جنگاور رو دوست میدارم. همیشه او رو دوست میدارم. چی شد؟ زیق شدی؟
یا اینکه از راستی فکر کردی که تو رو دوست می‌دارم؟ خیر، من با جنگاور با خوردنم لازم. دیگر رو برایم نبرو، فهمیدی؟